گلها سراپا نشاط و شوری، تولدت مبارک، تولدت مبارک، بهار امیدی همه ضروری، تولدت مبارک. چه گفتی زیباتر از گل به گلشن، همون آرزوش باز نشستی چون لاله در باغ هستی، تویی تو بهانه هستی من، هنگ آوردن دور از هر بلای فضانی بمانی، با شور و نشاط جوانی بمانی، گل باشی که در جمع یاران نشینی، در عالم به جز بود شادی نبینی. میگم جبه یه چیزی خریم سرکه خوب سراغ دارم باز شون کرد بسی بود ماشالله دختره با کمالاته بیاد به خرید جنگی بیاد و شام مفصل امیدی همه سروری تولدت مبارک تولدت مبارک گل من خوشی درم از کروکن چه گفتی زیباتر از گل به گلشن نشستی چون لاله در باغ هستی من میخواستم همه چیز قطعی بشه بعد خبرش به شما بدم خب چون بعضی اینجا کم طاقتن الان اعلام میکنم یک ماه دیگه همه شما همین جا به مناسبت عرض کنون فروغ جون دعوت دارید به افتخار پدر عروس بزن اون دست قشنگه رو این چه حرفی بود زدی؟ راست میگه بچه‌م این چه دروغی بود که تو گفتی باز جوگیر شدی یه چیزی پروندی آخه تا ماه بعد از کجا میخوای داماد بیاری؟ کدوم دروغ؟ دروغ در کار نیست پس آخه من غریبه بودم میخواستین امشبم نگین یه بارکی میرفتیم تو محضر آشنا میشدی من که میدونم تنه تشرت با جناق بهت سنگین اومد یه چیزی این بودی. مشکل هم است تا یه ماه دیگه باید داماد معرفی بشه همین تمام فروغ خانم دلنواز شما یک بار فرصت دارید که بین خواستگارات یکی رو انتخاب کنید یه حرف آخر بگید خواستگارا دقیقا منظورتون کدوم خواستگاراست همینا که فکر کردن به راحتی میتونن تنها دلبند و یکی دونه منو از چنگم در بیارن کدوما خانم شما که آمارشون دارید بفرما کدوما من آماری ازشون ندارم کدوم خواستگاری در کار نیست یعنی چه؟ چطور ممکنه؟ برای دختر مسعود دلنواز فوق لیسانس جرافی یعنی خواستگار در کار نیست؟ یعنی اوضاع اینقدر خرابه؟ خواستگار که داره بس کن مامان تو رو خدا کدوم خواستگار؟ خیالت راحت شد ناراحتش کردی؟ بله ناراحتش کردم چون خودم ناراحتم شما مسئولی ناراحتی هستی شما من چرا من؟ شما مادرشی باید از خود بپرسی کسی چرا در این خونه رو نمیزنه
من ساده بگو نشستم تو اون شرکت به خیال اینکه دخترم و مادرش از بین این خواستگارای رنگارنگ عطا اوتا و دراز و کوتاه کسی رو نمیپسندن. اصلا به اون کسی برای پسندیدن وجود نداره. بله همینه دیگه، وقتی نشستی تو شرکت بهت میگم مسعود بیا بریم فلان مهمونی، بانو کار دارم. مسعود بیا بریم فلان عروسی، کار دارم. بیا بریم با این خانواده رفت آمد کنیم، کار دارم. کار کار کار، ما رو اسیر کار خودت کردی. دختر اگه دیده نشه چطور پسندیده بشه؟ زاران همه چیز داره میفته گردن من، مثل که چیده بده کار شدم. شما که خودت پی اچ دی مهمونی زنانه داری دیگه، چرا از خونه مهین به خونه شهین، از خونه شهلا به خونه شیدا. امشب دیر بیا خونه چون دوستام اینجا، امشب دیر میام چون پیش دوستامم. مگه من 10 تا خواستگار رنگ به رنگ و مدل به مدل از همین مهین شهینا پیدا نکردم که تو نذاشتی به 100 متری این خونه برسن؟ خب دختر فوق لیسانس به لیسانس نمیدم. بله دختر یکی دونمو به کارمند با حقوق پایین نمیدم. بله نه خونه داره نه ماشین داره. دختر یکی دونمو به راه دورش نمیدم. چه جوری روشون شده بیان از من دختر بگیرن؟ بله همین شد که همه حساب کار اومد دستشون که آقا مسعود خان دلنواز دختر شوهر بده نیست. بله با این خواستگارایی که جرابالی پیدا کرده بودی عطا و اوتا و بلند و کوتا همینه. تمومش کنی، خواهش میکنم. امشب اصلا شب تولدمه، من دلم نمیخواد ازدواج کنم. 1000 تا برنامه دارم که ازدواج جزوش نیست. باید جزوش باشه. از این به بعد ازدواج شما به برنامه اول خانواده تبدیل میشه. یک ما فرصت دارید که این مسئله رو حلش کنید. یعنی حلش کنی؟ برای که جالب باجون آقاتون کم نیارین از خوشبختی من مایه میذارین؟ حرفا چیه؟ من نگرانتم، نگران آیندتم. اگه خدا نکرده فردا این مادرت به رحمت خدا چرا از من مایه میذاری؟ من؟ تو دلت میاد من از خودم بگم؟ خیلی خوب، خیلی خوب. اگر خدا نکرده فردا من سرم قایشم زمین مردم خوبه؟ خدا نکنه دشمنات. منم همینه میگم دیگه. خودتون رو ناراحت نکنی، این وسط دشمن منم، منم سرم میذارم زمین میمیرم راحت میشین. خدا نکن. این پاک چی شد؟ نمیدونم. خودت ناراحت نکن من، این بالاخره میفهمه که ما برای خوشبختی چه کارا کردیم. 32 سالشه. هرچی میگی 32 سالشه، چند سالشه بچم مگه؟ عزیزم باور میکنی دیشب تا صبح خواب کیو میدیدم؟ داداش آقا منصور. آره حالشون چطوره؟ ای نه بابا چی بگی؟ میبینی تو رو خدا فریده جون همه خوابای من راست از آب در میاد. الهی فدات شم. خودتو حالا ناراحت نکن. آره قربونت. مهین فدات بشم، دلنواز داره منو صدا میزنه، من بعد با تماس میگیرم. خداحافظ فدات شم. چی شد؟ داداشو تو ترکیه گرفتن. خودش میگه اشتباه شده، ولی تو زندانه، میگه به پاسپورتش گیر دادن. زندان؟ بفهم. سر نکن با این حرف و حواس من پرت بکنی. ما فقط 29 روز وقت داریم. 29 روز. کنترلت را افتاد؟ سلام. سلام. صبح جامعه صداتون کل ساختمون رو برداشته؟ خب منم همینه میگم. ببین مهین جان شما آهستم که صحبت کنید من متوجه میشم. میبینی بانو اگه فروغ بره
دیگه توی خونه نون تازه خبری نیست. آخش تو هم که بدون نون تازه صبحانه میل نمی کنی. مامان جان امروز ناهار تو درست کن. آره بابا جان، این همه پول کلاس آشپزی دادی ببینیم فایده هم داشته یا نه. مثل این که راستی راستی بعد تا ماه آینده از این خونه برم که داریم همه جی را آماده هم میکنی. نترسی انقدر آشپزی بلدم که داماد آیندهتون گرسنه نمونه. الهی فدات شم فروخ، اصلا من منظورم اینم. بشین بانم بشین، دنبالش نرو. اینه چه تربیت شماست دیگه؟ تا بهش میگی بار چشم بده ابروه قرم میکنه میره، اصلا نمیشه باش حرف زد. داره به بچه‌ام فشار میاد، تو که نمیخوای به زور شوهرش بدی ها؟ یا بگو من حیونام خیلی خودت راحت کن دیگه. بانو بذار یکم تنهایی فکر کنه ببین اصلا از زندگی چی میخواد. مطمئنه اون چیزی که از زندگی میخوام شوهر نیست. من میرم خونه سپیده. سپیده؟ مهین میگم سپیده یه بددار شوهر داشت که ازدواج کرده الان با زن شیراز زندگی میکنه. آه همین، خدا رو شکر که خوشبخت شد. نه این تو نبودی که از قبل شیراز. فروخ جان مراقب رانندگیت باش. خانم چی کار میکنی؟ خدا چش داده که ببینی، کوری مگه؟ خدا عقلم داده درست صحبت کنی. به من چه؟ شما از فری اومدی؟ درست صحبت کنم؟ من با چی درست صحبت کنم؟ خون زدی ماشین نازنینم داغون کردی. ببخشید شما چی کار کردی؟ ماشین شما فقط نازنینه؟ علی بابا سلام. نه خیر تصادف کردم. سر کوچه دوم. چیزی نشده، نازنین آقا خش برداشته. خانومش نه ماشینش. باشه منتظرم، شما هم بیه. زنگ زدی ولید بیا؟ بله، با اجازهتون. ولی شما مثل اینکه یادشون رفته به شما ادب یاد بدن چجوری با خانم حرف بزنی. مقصر طلبکارم هست. من طلبکارم به شما خانم. از بیتاقدید مشخصی که مجردی. حالا مجرد که هستم، ولی تا این الانشم که تنه تشاره این خانم تحمل کردم یعنی خیلی صبورم. نه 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 اشتباه میکنی، این دختر من نه تنها تون نیست که مثل خودت آروم و ملایم. با میشه یه لحظه بیان. چرا داریم به این پسر پر رو باج میدی؟ کدوم باج؟ اتفاقا من از عربش خوشم اومد. آدم باید مردم دار باشه. به خاطر یه تصادف هرچی به دهن دوباد نباید بگی که. من هرچی به دهنم درمده به این گفتم. خب تا پلیس میاد حرف خودمون بزنی. با درس و دانشگاه چیکار میکنی؟ حتما درس تموم کردی مهندسی نه؟ من میرم شما با این آقای ظاهرن محترم حلش کن. چیه خانم میبینی طرف حق رو گرفتن ناراحتی؟ اگه حق شما این، من میخوام کلن ناحق باشم. کلید ماشین رو تنم. ای بابا کجا؟ من میرم خونه، سویچم اون ماشینه. امروز رو بود خوبی نیست. این دختر من اتفاقا خیلی صبور و آرومه. خب از شغل تو میگفتی؟ شغل یا والا من حقیقتش تنم قصابی بابام کار میکنم. بعد عرضم به حضور شما که
الان داشتم میرفتم سر یه گله نچریده، دختر خانمتون زد ما را کار زندگی انداخت، نون ما را آجر کرد. دختر من نون شما را آجر کرد؟ اینطور که به نظر میاد شما وقت ما را تلف کردی. من هر چی نگاه میکنم شما مقصری، دو قرطونیت هم باقیه، شما فردی اومدی تو اصلی. شما خانوادگی همه تون یه چیزیتون میشه. بایی مثل که دختر من حق داشته. مؤدب باش آقا، مؤدب باش. شما مطمئنی حال بابا خوبه؟ آره عزیزم، صبح فشارشو گرفتم، 12:08 بود. چطور مگه؟ فقط کم مونده بود سر 4 بر من دنبال شوهر بگرده. حالا خودتو ناراحت نکن، یه چیزی گفته یه کاری کرده، تو ناراحت نباش عزیزم. امشب مهمون داریم، سبزی ها رو پاک کنیم که به کارامون برسیم. امشب؟ کیه؟ خانواده نوری رو دعوت کردم، گفتم چند وقتی ندیدیمشون یه شامی با هم بخوریم. لابد سوژه این دفعتون هم فرزاد پسر آقای نوریه. نه خلاصه یه سر نوری فکر کرد پولیس که بیاد میتونه رو منو کم کنه، اما پولیس که اومد سر تصادف و دید گو آقا مقصر. آی چدم شد آقا، آی چدم. بهش گفتم که دیدی آخر پایی شد چه مردنه. فروغ جان ماما زشته، چرا نمیای پایین؟ به خودشون میگیرن ها. بگو خونه نیستم. خدای بزرگ، بچه بزرگ کردم واسه که من بدبخت دست تنها با این کمردرد از صبح تا حالا که گیر قرمه سبزی و سالاد و بساط شام بودم. حالا باید از اینا پذیرایی کنم. هیچ کس نیست به من کمک کنه. به خدا کمرم از درد صاف نمیشه. شانس منه، اینم از دخترم. باشه میام. الهی قربونت بشم، یه دستی هم سر رود بکش از این حال و هوا در بیای مامان، فدات شم. خانم نوری جون یادته وقتی بچه ها کوچیک بودن همه به ما میگفتن یکی دیگه بچه بیارین، تربیت تک فرزند سخته؟ آره یادش بخیر، کاش گوش داده بودم، الان یه بچه دیگه هم داشتم. بله ولی من منظورم اینه که ماشالله فروغ و فرزاد رو میگم و خوب بچه های عذاب در اومدن، تحصیل کرده با شخصیت. اینقدر دختر دک و خانه تو رو خدا بفرمی چه تعارف میکنی. فرزاد جان بخور، خونه خودتو رو پسرم بخور، ازم بخور. بفرمی خانم، مشک آن است که خود ببوید نه اون که عطار بگوید. نه اتفاقا ما هر جا حرف دختر با کمالات باشه از فروغ خانم مثال میزنیم. خیلی ممنون. راستی فرزاد جان با درس چیکار میکنی؟ این ترم پایان نامه بدم دیگه تمام. باریکلا، آفرین آفرین، سربازیش سر جاش، درسش سر جاش. راستی کارم اگه خواستی شرکت هست واقعا اگه بشه خیلی خوبه، الان بیشتر از هر وقت دیگه بهش احتیاج دار. آره چرا نه، آخه راستش فرزاد جان یکی دو هفته پیش با هم کلاسیش نامزد کرد. پدر شرط عقد و عروسی رو سر کار رفتن فرزاد گذاشته. آها، امشب که شما ما رو دعوت کردین به خانم گفتم وقت خوبیه که از مسعود جان بخوایم اگه کاری سراغ داره دست فرزاد رو بند کنه. ولو البته کار این روزا سخت گیر میاد، بعدی چیکار میشه کرد؟ مبارک مبارک، که به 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 به
من که خیلی خوشحال شدم، واقعا تبریک میگم بهتون. چقدر چه عروس خانومی اینجا خالیه، کش با خودتون میآوردینشون. شما که برای ما شیرینی نیوردین، ولی این شیرینی از طرف من برای شما، واقعا مبارکه. خیلی ممنون. سلام آقای دلنواز. سلام. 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 بنده یک کارخونه ربسازی امروز باید آمده باشه. بله گفتم بهشون. آبلیمو یادتونه؟ بله. خانم، شعری که قرار بود در مورد آبلیمو بگه نمیگم. بله. این کندکتور پخش تیزر رو هم بیاد دفتر. چشم آقای دلنواز. های دلنواز، این نمونه چاپ تراکت های پیتزا کوپوله، اگه خوبه بفرستیم برای چاپ. رنگ‌بندی چی بد نیست. فقط کمی قرمز رو کم کنن. بفرستین چاپ رو نگه این 5000 تا چاپ کنن. بله. ببخشید آقای دلنواز، فروغ جون نمیان؟ خانم دلنواز. بله همون نمیاد؟ اگه تا نیم ساعت دیگه نیومدم براشون تاخیر بزنید. ولی آخه آقای دلنواز. بله ببخشید، اما یه موردی هست که من باید بگم خدمتتون. چی؟ مثل این که آقای دارایی کار ادامه تحصیلشون توی شیراز جور شده، میخوان استعفا بدن، گفتن برای مدیر داخلی فکر نیروی جدید باشیم. چی؟ آقای دارایی چی؟ والا چی بگم، خودش میخواست بیاد ازتون خدافزی کنه، گفت طاقت خدافزی از شما رو نداره. مگه شهر هرته؟ کربوغا میخواد بیاد، هر باقا میخواد بره. نه اصلا. اما آقای دلنواز، پیدا کردن جانشین هم اصلا کار سختی نیست و الان همه جوان دنبال کارن، جوانای متخصص، خوب، متعهد. آفرین آقای خورشید، همون بهتر که آقای دارایی نیاد با این یه خط تنین اومدنش. کاش خودم اخراجش کرده بودم. یا یه به همه روزنامه بزنید. بله حتما. متن آگهی چی باشه؟ به یک مدیر بازاریابی و فروش مجرد مجرد آقا نیازمندی. بفرمید. کجا؟ دارم میرم پیش آقای دلنواز، کندکتور تیزره رو نشونشون بدم. یه خبر دست اول، باید یه مدیر بازاریابی مجرب مجرد آقا استخدام کنیم. شما تو فامیلتون سراغ نداریم؟ مدیر مجرب مجرد آقا؟ فکر نمی کنم همچی کسی رو داشته باشی. باید آگهی بدیم. خدا کنه خوش اخلاق، خوش دید، تحصیل کرده، بعضی خانواده کم جمعیت هم باشه خیلی خوبه. بعد نیست. چند سالی شد؟ 15 سالیه. بشه 10 سالیه. آخه چطوری نمیشه؟ چرا میشه؟ بشه 10 سالیه. باشه چشم. ببخشید آقای دلنواز، آگهیتون در دست اقدامه. بنر کارخونه ربرم بردن که نصب کنن و امروز یه سفارش کار داشتیم که فردا خانم مولایی میان براتون توضیح میدن. در ضمن یه چیز دیگه به خانم دلنواز زنگ بزنید بگید که از فردا دیگه مزاحمشون نمیشیم. یک ساعت مرخصی گرفتن الان زوره، اینجا که شهر هرت نیستش. یعنی بهشون چی بگم؟ بهشون بگید که اخراجم. یعنی واقعا اخراجم؟ بله اخراجم. فروغ اخراج میکنی؟
کی گفته؟ کی گفته؟ دختر منو اخراج میکنی؟ حالا من یه چیزی گفتم، بگو بیا جلو همه عذرخواهی بکنی، یه گواهی پزشکم بیاره، اون وقت دوباره استخدامش میکنم. دلنواز باز جوگیر شدی، یه چیزی گفتی. آره؟ نه، یعنی یه چیزی تو همه مایه ها دیگه. آخه اینجوری که نمیشه که، وقت میگن دختر خودشه فرق میذاره. یه نفر یه روز نیاد سر کار، تو اخراجش میکنی نه؟ راست میگی. آخه واسه یه روز سر کار نیومدن که آدم اخراج نمیکنه که. خیلی خب، از حالا استخدامه، ولی نذار چند روز بیاد شرکت. این نقشه هایی دارم. چه نقشه ای؟ خانم اجازه بدید من تازه از سر کار اومدم، بذار برم لباسم عوض کنم. بفرمایید. زیا پسر احترام خانم. بد نیست، ولی قدش کوتاست. صادق پسر رسول خان قنا. نه نه، اونا خیلی دک بوزی هن. حالا اگه به خنسی خوردی. مسیح پسر دایی ممدل خودت. نه نه نه، من اصلا با فول وصلت نمی کنم. بابک نوه عمه وجیهه. نه این تو دستی دستی میخوای دختر رو بدبخت کنی ها. این که هم خسیس هم کچله. مگه خوشبختی بدبختی به کچلیه؟ تو مثلا انقدر موداری، موهای پرپوش، من خیلی خوشبختم. نیستی؟ ببینم، مگه غیر از من تو خواستگار دیگه هم داشتی؟ من کنو. بله، تو چی فکر کردی؟ باز کنید. نواز صبح عالی بخیر. این همه برای کار اومدم؟ بله، یکی از یکی بهترم. بعدشو برای رد کنم. ببخشید ظرفیت تکمیلی بفرمایید. ای بابا، آقا بابا هزار رو میده شهرستان اومدین. بالا خدا بفرمایید، شما بفرمایید. این همه همشون تحصیل کردن؟ تشریف بیارید. بفرمایید آقای دلنواز. سن 25 سال. ممنون به سلامت. چیشو پس شما قرار چیزی نپرسیدیم. شما شرایط چی ندهید؟ ممنون. فرد مورد نظر استخدام شد، بفرم. ای بابا چرا نمیگین از تو منتظر نشیم؟ مسخره شو در آوردی؟ سن؟ 35 سال. رشته تحصیلی؟ ارشد گرافیک. سابقه کار؟ 5 سال که مدارکش روی میزتون موجوده. یکم درباره خانوادتون توضیح بدید. خانوادم؟ بله خانوادتون. خب حالا چی بگم؟ دوتا دختر دوقلو دارم که خیلی به سلامت. چی شد جناب؟ هیچی، با تو تماس میگیریم. یعنی شما فکر میکنید که زن حق کار کردن نداره؟ زن باید به خونه و بچه هاش برسه. گیرم که شما ازدواج کرده باشید. اگه خانومت به یک دلیل قانع کننده بخواد که شغل تو عوض بکنی میکنی؟ نه آقا، من کار تو شرکت شما رو با هیچی عوض نمیکنم. بچه شدم مگه؟ بفرما. من نفر ممتاز دانشکده شدم، الانم 4 ساله که سابقه کار دارم. همه مدارکم توی پرونده روی میزتون هست. شما ازدواج کردید؟ نه خیر. به فرض که کردید، اگر لازم باشه به خاطر مصلحت شرکت دروغی به همسرتون بگید، میگید؟ نه خب، فکر نمی کنم کارم اونقدر پر رمز و راز باشه. ترجیح میدم همسرم جریان بذارم.
گیرم که الان توی شرکت یه جلسه خیلی مهمه و خانم شما مریضه، باید ببرید دکتر. کدوم یکی در اولویته؟ ولی من ازدواج نکردم. فرض محال که محال نیست. خب ترجیح میدم اول همسرم برسونم بیمارستان، بعد به کارم برسم. بالاخره موضوع سلامتی یه انسان در میونه. خوبه؟ شما از اونایی هستی که از غذا زیاد ایراد بگیری؟ اهل وسواس و تبلیزی زیاد؟ نه هیچ کدوم. ببخشید من درست اومدم جا شرکت تبلیغاتیه؟ بله درست اومدید. میشه بیشتر در مورد خانوادتون بگی؟ در مورد کارهایی که قبلا انجام دادی؟ در مورد عقایدتون؟ خسته نباشید آقای دلنواز، روز بسیار سختی بود. برای شما که نه. مدارک این پرونده رو فوراً استلام کنین، گزارش هم من بدید. این آقا رو استخدام کردین؟ خیلی خوبه. چیزیشون خوبه؟ میشناختیشون؟ هیچی، همین جوری گفتم. چشم، یه تحقیق فوری میکنم. بله. خداحافظ آقای دلنواز. خداحافظ شما. سلام. ببین فروغ، تو هر رابطه خانوادگی داری سوء استفاده میکنی. این چه معنی داره که کارمند بعد از مدیر عامل سر کار بیاد؟ من که بهتون گفته بودم میخوام برم کلاس آیل ثبت نام کنم، بعدش هم مجبور شدم برم چند تا کتاب بخرم. از این همه درس خوندن من یکی خسته شدم. کی میخوای به خود استراحت بدی؟ به زندگی برسی؟ آخ که چقدر این روزا کوتاه شده. خیلی خوب، برو گواهی پزشکی تو بده منشی. با اغماز دوباره استخدامی. سلام. ببخشید شما؟ من صاحب این اتاق و میزم. شما رو به جا نمیارم. من مهداد نورمنش، مدیر داخلی و بازرگانی شرکت هستم. میتونین از این میز استفاده کنین. شما عادت دارین بی اجازه به وسایل شخصی دیگران دست میزنین؟ من نمیدونم شما کی هستین خانم، ولی من برای داشتن اون میز با آقای دلنواز و دیگران هماهنگ کردم. بله با دیگران، نه با صاحب میز. به من گفتن صاحب میز اخراج شده. اخراج؟ اصلا شما کی هستین که با این همه گستاخی وای میسین جلوی من؟ من مدیر مستقیم شما هستم خانم. بفهمید افتخار آشنایی با کیو دارم؟ شوخی جالبی بود. نقشی رو بازی کنین که بهتون بیاد آقا. بهتون 15 دقیقه وقت میدم وسایلتون از روی میز من جمع کنید. من اصلا مطمئن نیستم شما کارمند این شرکت باشین. تو جیبتون رو نگاه کنید ببینید کارتی مبنی بر اختلال حواس و اینجور چیزا نذاشتم. شما چطور جرأت میکنید با من؟ فروغ جان بالاخره اومدین. عزیزم دلم مرا تنگ شده بود. معرفی میکنم، آقای مهرداد نورمنش جانشین آقای دارایی هستن. بسیار با شخصیت و ایشون هم خانم فروغ دلنواز هستن، گرافیست شرکت و در ضمن دختر آقای دلنواز. شما از این به بعد با هم دیگه هم اتاق هست. خانم قیاسی. بله. این میز با اجازه چه کسی اومده تو اتاق من؟ به این آقا نگفته بودین که اون میز مال منه؟ والا ایشون از اون میز خوششون اومد، من با آقای دلنواز مشورت کردم، ایشون گفتن بلاش کن. اینجا اتاق منه نه اتاق آقای دلنواز. از نظر بنده هم این موضوع سر تا پاش اشکال داره.
اشکال نداره خانم قیاسی، من اونقدر خودخواه نیستم که از این میز نتونم بگذرم. برای مسئله جزئی هم وقت آقای دلنواز نگیرید، من جا به جا میشم. بله ممنون. چه باشعوره. فقط ظاهرا شما جز افرادی هستی که مدیریتشون با منه. لطفا تا یک ساعت دیگه یک گزارش کامل از فعالیت یک ماه اخیرتون روی میز من باشه. باشه چشم. شما مثلا 15 دقیقتون شروع شد آقای رئیس. الو. بله. دلنواز سلام. به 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 جیان خودم. داشتی. حالا تو هی به بهانه اون ضرور مثلا به ما بگوشی. مگه دروغه؟ اگه جیان ماشین میشه با جناق هم فامیل میشه. لابد فامیل نبودیم که از عروسی بیخبر موندیم. آقا فوت شلوارا رو بدوزی. بدوز بدوز دو دست بدوز، یه دست برای قبل از عقد، یکی یه دست برای بعد از عقد. اسم فامیلی این داماد خوشبخت چیه؟ اسمش تو که میدونی، من دوست دارم همه رو سورپرایز کنم. معذرت به اینی که همون روز اسمش رو بفهمی. میگم آقای جیان خودم، دو تا کفش بخر، یه جور برای قبل از عقد، یه جور برای بعد از عقد. قربان. چرا تلخ؟ بفرمایید با شکلات میل کنین. ممنون، من خیلی علاقه به شکلات ندارم. بله. کاره هماهنگی اینجا با منه. هر کاری داشتید میتونید به من بگین. ولی من مطمئنم شما اینجا از کار لذت میبرین. ولی اتفاق امروز صبح که منو نگران کرد. از اون پدر یه همچین دختری واقعا بعیده. منظورتون فروغه؟ اشتباه میکنین. البته دخترای خوب اینجا زیادن. ولی فروغ هم دختر خوبیه. بله البته تا خوب چی باشه. میدونی من عادت ندارم به خاطر موقعیت کسی به بچه‌شم احترام بذارم. اصولا آدم ها با اخلاق رفتار خودشونه که تعریف میشن، نه موقعیت پدرشون. شما که با اخلاق و رفتارتون خیلی خوب تعریف شدین. واقعا متاسفم که شایسته سالاری تو این شرکت وجود نداره. خانم دلنواز، شما داشتی به حرفای ما گوش میکردین؟ به حرفای شما نه آقا، به بدگویی شما. سلام. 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 بابا آقا کیه به جای آقای دارایی آوردینش؟ آقای مهرداد نوربنش. بله، افتخار آشنایی باشون رو داشتم. این آقا هیچی از ادب و نزاکت سرش نمیشه. خوش از گلیمش دراز سر میکنه. اگه قراره این اینجا باشه من میرم. میرید؟ کجا میرید؟ میرم یه جای دیگه دنبال کار. من همه چیزو میتونم تحمل کنم به غیر از توهین و تحقیر. این آقا به نظر خیلی با شخصیت میاد. حالا چی گفته؟ این آقا میگن از چنین پدری چنین دختری بعیده. من به خاطر پدر به دختر احترام نمیذارم. فکر کنم اینا رو گفته؟ بله. باور میکنی؟ آفرین به این فهم، به این شعور، به این کمالات. الحق که دلنواز زدی به هدف. چه کارمندی انتخاب کردی. هلو. آفرین بابا. داری طرف اونو میگیری؟ خانم دلنواز، لطفا با مدیرتون درست صحبت کنید. خواهش می‌کنم، شما دیگه منو هرس ندید. شما با کارمندای دیگه برابری. توقع نداشته باشید به خاطر یک دعوای بچگانه مدیر مجرب ما دست بدم. مدیر مجرب؟ من نمیدونم لیاقت و مهارت این آقا کی به شما ثابت شده. این آقای بی‌ادب. هرچی از دهنش در اومد جلوی همه به من گفت. به یکی یه دونه بابا، به فروغ بابا. خانم دلنواز، تا
دو دقیقه دیگه توی اتاقتون باشید، وگرنه مجبورم توبیختون کنم. اون وقت جلوی کارمندای دیگه با صاحب روزی بیشتر میشه. بفرمایید. باش. ماهرخ خدا بگم چی کارت کنه مرد جانم؟ قربونت مادر عروس برم من بمیرم الهی که دست تنهایی. چند بار زنگ زدم نبودی، موبایلتو چرا جواب نمیدی؟ میدونی موبایلمو میذارم تو کیفم، صداش ضعیفه نمیشنوم. نه قربونت، خیلی وقت نداری یا داشتم حساب میکردم چشم به هم بزنی این 20 روزم تموم میشه. خیلی لطف داری ماهرخ جون. میدونی الان چند سال انتظار عروس شدن فروخ جونو میکشم؟ گفتم خدا نکرده نکنه باید این آرزو رو به گور ببرم. اگه دختر من چند سالشه؟ قربونت برم ماهرخ جون، خیلی مهربونی. نه سن و سالش بالا نیست اختر خانوم، زیر اون مبلم جارو کن. با کارگر داری؟ خب حالا بگو مراسم کیه، مهمونا کیان؟ آخه هرچی نباشه من خاله عروسم، باید تو مجلس بدرخشم. ماهرخ جان ببخشید پشت خطی دارم، فکر میکنم دامادمه، بهت زنگ میزنم همه چی رو تعریف میکنم. خب خدافظ عزیزم. دایا من از دست این مرد چه گلی به سر بگیرم؟ چه گلی؟ گیم اوور شدین آقای مدیر؟ نگران نباشین، دو سه تا پیشنهاد برای طرح شرکت گلیکس به سراغتون برسیم. بفرمایید. آقای نورمنش، خواستم بهتون بگم که امروز غذا از بیرون نگیرین، من غذا زیاد آوردم، دستپخت خودمه. فروش جان اگر شما هم بخواید. نه خیر، بفرمایید. دیگه جنبال آخون دویدن فایده نداره، دیگه عاشق شدن. وای از دست تو، همه آشپزخونم رو به هم ریختی تو این هوا با این ریخت و قیافه. آخه مجبوری؟ خب زنگ زدیم چهار تا سیخ جوجه می آوردن. دلت میاد بانو جوجه و کباب مسعود تو خاندان دلنواز مشهوره؟ مگه یادت رفته پای همین بساط جوجه کباب بود که ازت خواستگاری کردم؟ بله، با یه سیخ جوجه خامتو شدم. یعنی پشیمونی؟ تو این سرما منو نگر داشتی؟ میخوایی حرفا رو بهم بزنی؟ مسعود، این حرفایی که تو میزنی مصیبت به بار میاره. ماهرخ امروز زنگ زده تتوی دامادو در بیاره، یه جوری دست به سرش کردم دیگه نمیتونم تلفن جواب بدم. بهتر دیگه تلفن خونه کمتر اشکاله. راستی بانو، یه جوونی رو تازه استخدام کردم، پسر خوبیه، سر به زیره. خب نداره، شاید بر فروغ بعد نماشه. مگه پسرای فامیل مردن دختر یکی یه دونمو بدم به کارمند ساده تو؟ تحصیل کرده از مقدبه به دلم نشسته. چی داره؟ خونه، زندگی، خونواده، چی؟ من دنبال کسی هم که خوب و سر به زیر باشه، خودم همه چیز بهش میدم. باز جوگیر شدی مسعودا. من ندیده و نرسیده دختر به کسی نمیدم. کسی باید باشه که تو فامیل بشه درش آورد. داره میسوزه بابا. وانو میگم وقتی فکر میکنم که فروغ باید بره و ما تنها بمونیم دیوونه میشم.
حالا بگو کیه که نمیخواد فروغ شوهر کنه؟ همین کارا رو کردی تا حالا توش موندی؟ یعنی تو از رفتن فروغ ناراحت نمیشی؟ دلتنگش نمیشی؟ رفتن فروغ برای منم سخته، مثل که یادت رفته منم مادرشم، برام مهمه که تو خونه کی بر. به من اعتماد کن بانو، یه برنامه‌ای برای دیدنش میچینم. برو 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 پلو رو بکش اومدن. زعفرون یادت داره. تحویل من بدی. چقدر میشه آقا؟ از اون طلب داشتن هیچ. ممنون، به سلام. خدا نگهدار. خدا نگهدار. سلام علیکم. ببخشید من مشترک 225 هستم، یه پیزا سفارش داده بودم. شما مطمئنی فرستادین؟ نه خیر، دیگه نمیخواد بفرستید. ممنون. سلام. نکنه امروز قرار نامه با شرکت هولاکو رو فراموش کردی؟ نه، تا هفته آینده هر قراری از طرف شرکت هولاکو به هر شکلی منتفیه. رفتم اونجا، مدیر احمقش اصلا نیومده. ای به ما هم سریال بدن، ما مجبوره سی باید ما سر کله بزنیم که. چشم آقای دلنواز، شما خودتون رو ناراحت نکنید. من میدونم اون منشی شرکت هولاکو. اینجا چه خبره؟ مطبخ شاه عباسیه؟ این دود و بوی غذای سوخته چیه؟ چیزی نیست آقای دلنواز، این غذای آقای نورمنش سوخته، حیوان امروز بی غذا مونده. خیلی خوب، پنجره باز کنید. چشم. سلام آقای نورمنش. گفتن که غذاتون سوخته. بله درسته. بفرمایید. ببخشید میشم، یه خانم دلنواز زحمت کشیدن. بله آقای دلنواز، ایشون هم تنهایی زحمت یه پیتزای درسته رو کشیدن. من که تعارف کردم شما ما رو قابل نمیدونین. خوبه خوبه، منم تصمیم دارم که نهار رو با خانم دلنواز بخورم. این فضای صمیمی تو محیط کار با آدم یک انگیزه کار مضاعف میده. بعد از غذا بیا تو دفتر کارتون دارم. چشم. آقا رنگ، یه چایی دازدم برای اون بیار، با آقای نورمنش هم بیار کارشون دارم.
رو چشم آقا. دست شما دردم. خیلی وقت بود با هم نهار نخورده بودیم. اگه با من کاری نداریم برم به کارم برسیم. تشید داشته باشه خواهد دلدم. کارتون دلدم. آقای نورمنش تشریف میارن، اگه کاری باشه به من میگن. آخه ایشون خیلی مدیر شدن، من باید زیر دست ایشون کار کنم. کافی فروغ. خانم دلنواز، پیشنهاد میکنم اصول مدیریتیتون رو زیر پا نذاری. بفرمایید. خدمتتون جناب دلنواز. خواهش میکنم. امروز من بالاخره تونستم مجوز 5 تا بیلبورد رو در منطقه 22 شهری بگیرم. برای جانمایی نیاز به بررسی همه جانب است. تا آخر هفته وقت دارید منطقه رو بررسی کنید و نظرتون رو به من گزارش بدید. باشه چشم، فقط من ماشین ندارم، یکم برام سخته. مشکل نیست، با آژانس برید فاکتورشون بدید حساب داری. در ضمن جمعه برای خودتون برنامه نگذارید، خیابون خلوته، باید بریم بازدی به یک جمعندی برسیم. ببخشید آقای دلنواز، من جمعه کوف با دوستام قرار دارم. از امروز برای کنسل کردن قرارتون اقدام کنید. دلم دیگه چون که سرعتون رو کم کنید، بعد از پول باید نگه کنید. اول باید بیدم دلیل انتخاب چیه؟ این اتمال یکی از شریانه اصلی شرق غربه و طبق بررسی من از تردد بسیار بالایی برخورده. در ضمن شما زاویه پیچ جاده رو نگاه کنید، دقیقا موافق با محله، اینجا تابلو خیلی خوب دیده میشه. استدلال منطقیه، نظر تو چیه؟ به نظر من این آقا باید برن تو اداره کنترل ترافیک کار کنن. راننده اتومبیل با سرعت زیاد تو این جاده بخواد به بیلبورد ما نگاه کنه، بعد مستقیم بره به صحرا، موقع نه به کالا نیاز داره نه به تبلیغات. امروز جمعه است، تو با خلوت سرعت ماشینا بالاست، روزای کاری اینجا تلفات خیلی زیاده، ماشینا آروم میرن، سرنشینا قشنگ فرصت دارن تابلو رو ببینن. نظر آقای نورمنش درسته، من خودم بارها تو ترافیک اتوبان میبینم. گیریم استدلال این آقا درست باشه، بیلبورد ما وسط یه تپه قرار میگیره که خشک و بیروحه، مثل یه تابلوی نقاشی وسط بیابون که یه امتیاز تابلو بهتر دیده میشه. جدا؟ پس تکلیف تاثیر متن بر ادراک چی میشه؟ البته شما تقصیر ندارید، شما همیشه با عدد و آمار و بازار سرکار داشتید، از هنر و تطبیقات سررشته‌ای ندارید. اصولا انتخاب این آقا در این سمت غلط بود. کافیه کافیه، بهتر نظرتون رو کتبن گزارش بکنید تا من بتونم خوب بررسی کنم. بر که باشی بشیم این جای بعدی بریم. تازه ساعت 11 از کوتانه دندون رو چگر بذار میایم. خانم دلنواز، شما مسئله شخصی رو با کار قاطی میکنید، من به حرمت پدرتونه که سکوت میکنم. هیچ مسئله شخصی بین من و شما وجود نداره، نظرت من کاملا کارشناسیه، شما هم راحت باشید، هر نظری داریم بفرمایید، انقدرم حضور پدرم رو تو سرم نزنید. من اصلا فکر نمیکنم اینا آبشو توی جوب بده. میگم من کار دارم، یه دقیقه دیزنگ بزن. خانم دلنواز، حالا میدیم جانمایی شما رو بگیم. سلام، من آخ ببخشید این کار رو گرفتاری، حواس واسادم نمیذاره که. چشم همین الان اومدیم خدافظ. فروغ
امروز سالگرد ازدواج من و مامانه، تو چرا یادت رفت؟ من یادم نرفته بود، کلی هم نقشه داشتم براتون. شما با این برنامه‌تون امروز همه چیزو خراب کردید. اگه یه جا نگه داری من از خدمت مرخص میشم آقای دلنواز. این حرفا چیه؟ مهمان رستوران دعوت کرده، شما هم امروز بیاید نهار با ما میخوره. یه جمع خانوادگیه، من مزاحم نشم بهتره. زحمت چیه؟ همه کارمندای شرکت بده خانواده خودم میمونم، شما هم رو دروسی و خجالت بذکر نهار با هم میخوره. بابا راست میگه، اصلا خود رو ناراحت نکنی، راحت راحت بشی. سلام. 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 معرفی میکنم آقای نورمنش، مدیر داخلی جدید شرکت. سلام، خوش اومدی. بفرمایید. ایشون من خانم همسر بنده. از عرض خوشبخت. ببخشید. بفرمایید. اوه اوه ببخشید. من نمیدونم چرا اینقدر فراموشکار شدم. خیلی خوب، الان میام، الان میام. من یه قرار کاری دارم، باید حتما برم. مسعود. معین جان، خودت میدونی که قرار کاری برای من خیلی مهمه. بابا منم باهاتون میام. برو جان، تو باید با مامان بمونی. بعدا میبینم بهت. میبینی فروغ جان، من با بابا چی کار کنم؟ همش کار کار کار. آخه درست نبود، آقای نورمنش امروز مهمون ما هستن. خودتون ناراحت نکنید خانم دلنواز. معنیش احساس مسئولیت کاریه. راستش من نمیخواستم مزاحم جمع خانوادگیتون بشم. خواهش میکنم، این حرفا چیه؟ اما من میگم این بیتوجهی به خانواده است، از ما دیگه گذشته. من با این رفتارها مشکل دارم. شما که با همسرتون اینجور رفتارهایی نمیکنی. راستش من تو این مسائل وارد نیستم، یعنی باید تو موقعیتش قرار بگیرم تا بتونم تصمیم بگیرم. من هنوز ازدواج نکردم. چه بد، چرا ازدواج نکردی؟ فکر کنم یکم زوده، آخه هنوز شرط مناسب برای خوشبخت کردن کسی رو پیدا نکردم. ماما نهار سفارش دادین؟ طبق معمول سلطانی برای بابا، بختیاری بدون برنج برای خودم، تکلیف تو هم که روشنه، باقالی پلو با کوبیده. راستی آقای نورمنه شما چی میل دارین؟ فرق نمیکنه. من با سلیقه شما آشنا نیستم. ایشون پیتزا خیلی دوست دارم. من متاسفانه اینجا پیتزا ندارم. میدونم خانم دلنواز. منم یه چلی کباب کوبیده میخورم. میرم با عزتون سفارش بدم. نه خیر، بفرمایید. من خودم سفارش میدم. میرم چند تا تلفنم بکنم. درد شد درد نکنم. بیا دخترم میده. سالگرد ازدواجتون مبارک. این اتکلم برای شما، اینم یه عطر برای شما. ممنونم عزیزم. دست درد نکنه دخترم، ایشالله هدیه سالگرد ازدواج خوده. ایشالله. راستی بانو، این نورمنش چی خورد؟ یه پر چلو کباب کوبیده. چه پسر متین و محجوبیه. من که گفتم که آدم خیلی مؤدبیه. خیلی هم اشتباه میکنی، نه تنها متین و محجوب نیست، خیلی هم بیتربیت و پرروه. شما امروز همه برنامه های منو به هم ریختی. روز به این بدی نداشتم. سالیت تلاش بیهوده است. نامید نشو، اون با من.
نمیشه بگی سر میز مردم چیکار میکنم. من کاری نمی کردم که، من اومده بودم نگاه کنم اینا حساب کتابای شرکت در چه وضعیه. یه پسر به شرکتم اون آفرین آفرین این حس همکاری. خانم دلنواز دیدن که میز شما یکم به هم ریخته و کثیفه، داشتن تمیز میکردن. اینه میگن کمک داوطلبانه به یه همکار. ادامه بدید. یه حالی که داوطلبانه است بخواین یه دستی هم تو اون کشوها بکشی. تش ببخشید اشکال نداره، آب پاکی میاره، اینجوری میزتون تمیز سر میشه. با لجبازی بچگانت به مردم تهمت میزنی؟ تهمت چیه؟ من خودم دیدم. آفر اینا تهمته، اینا همش تهمته. من خودم شناسابش دیدم، پاک. بله شناسابش حتما المصنا بود. آره المصنا، زاده نشده کسی که سر مسعود دلنواز کلا بذاره. شاد هزار حالی ازت بگیرم که مرغای آسمان به حالت زار بزنن. باور کنیم با چشمای خودم دیدم. اخراج؟ میخوام آقای دلنواز ببینم همین الان. ببخشید ولی ایشون رفتن بیرون جلسه. ولی من باید دلیل این رفتار ظالمانه‌شون بدونم، میمونم تو بیام. ولی ایشون نمیتونه شما رو ببینه به خاطر اینکه دستور اخراج داده و اصولا تو اینجور مواقع با طرف روبرو نمیشه. اما حیف که دارید میرید. خانم قیاسی، نمیدونی شما کی زیرا به من زد؟ والا متاسفانه من ممنون، خداحافظ. بالاخره نریشن گلگسو رو کی باید بگه؟ بدین آقای رضوی بگه. آقای رضوی سلام، صبح بخیر. سلام. خانم فکر کنم شما بهتر از هر کسی دلیل این اخراج رو میدونی.
این رفتارتون واقعا توهین‌آمیزه. دروغ چی؟ دروغ توهین‌آمیز نیست؟ مگه یه شغل چقدر ارزش داره که آقای متشخصی مثل شما به خاطرش دروغ بگه؟ چه دروغی؟ چرا حلقتون رو دستتون نمی کنین؟ آقای رئیس، من واقعا نمی‌فهمم شما چی میگی. جدا؟ خانم و دختر کوچولوتون چطورن؟ من که خیلی دلم میخواد ببینمشون. بهشون حتما سلام برسونی. خانم شما به همه محاسنی که دارین تهمت زدن و زود قضاوت کردن هم اضافه کنین. خانم شما فکر کردین کی هستین؟ براتون متاسفم، واقعا متاسفم. تا حالا کسی بهتون گفته چقدر لوس و خودخواهین؟ خدا رو شکر از تحمل کردن شما یکی خلاص شدم، چون واقعا دیگه ظرفیت اخلاق افتضاحتون رو نداشتم. خانم قیاسی خداحافظ. چی شد؟ بیچاره نورمنش. خانم قیاسی، یه لحظه تشریف بیاری. با آقا رحیم هماهنگ کنیم این میز با همه وسایلش از این اتاق بره بیرون. یعنی دیگه آقای نورمنش بر نمیگردن؟ نه خیر، دیگه بر نمیگردن. چه بد. بله بفرمایید. سلام علیکم آقای نورمنش، شما از کجا تماس میگیرید؟ مهد کودک؟ ایشون دیگه اینجا کار نمیکنن. ببخشید اتفاقی افتاده؟ واقعا؟ به موبایل مامانش زنگ زدین؟ بله خاموشه. تلفن محل کارشون چی؟ اشغاله. کمکی از دست من برمیاد انجام بدم؟ من محل کار مادرشون رو بلدم. میخوای برام خبر بدم؟ آخ خوب میشه عزیزم. دستت رو برم بکنه. بخواب تا 10 دقیقه دیگه میتونیم ببریم. چشم، دست شما درد نکنه. ممنون. من واقعا نمیدونم چجوری باید ازتون تشکر کنم. اگه شما نیامده بودین دنبالم احتمالا حالا خبردار نمیشدم. خواهش میکنم. گفتن شماره مدرسه شما مدام اشغاله. موبایل آقای نورمنش هم که خاموش بود. به خاطر همین راه دیگه‌ای به ذهنم نرسید. بچگی و شیطنت بعضی وقتا پیش میاد دیگه. آره خدا رو شکر شکستگیش خیلی عمیق نبوده. اینکه مهرداد انقدر با شما احساس صمیمیت کرده که حتی آدرس محل کار منم به شما داده خیلی برام جالبه. بله ایشون خیلی مهربونن. چه احساس مسئولیتی. ادب و نزاکتشون هم که به من خیلی ثابت شده. دقیقا ما هم به خاطر همینه که اومدیم تهران. راستش ما اهواز زندگی میکردیم. علی شوهرم توی شرکتی کار میکنه که فرستادنش یه مأموریت یه ساله خارج از ایران. دیگه منم که دیدم به جز مهرداد کسی رو ندارم. گفتم بیام تهران پیشش. هم اون از تنهایی در میاد هم ما. آموزش و پرورش که انتقالی نداد. منم مرخصی گرفتم. حالا هفته یکی دو بار میام توی این مدرسه غیر انتفاعی تدریس میکنم. انشالله همسرتون زودتر برگردن. دوری خیلی سخته. آره ولی خب مهرداد خیلی احساس مسئولیت میکنه. نمیذاره آب تو دل من تکون بخوره. حتی میره آتنا رو از مهد کودک برمیگردونه. دیگه داره جای خالی علی رو براش پر میکنه. خدا براتون نگهشون داره. خانم
ببخشید آقای نورمنش. سلام. شما از جون من چی میخواین خانوم؟ من که شکست رو قبول کردم. با این که میتونستم ثابت کنم حرفای شما همش دروغه، اما پا پس کشیدم که شما به خیال خودتون فکر کنید برنده این. من آدم اینجور بازی ها نیستم خانم. باور کنین منم نیستم. من اومدم بگم من واقعا شرمندم. منو ببخشید. صبح اخراجم میکنی، شب ازم معذرت خواهی میکنی. من واقعا سر از کار شما در نمیارم. خودم هم سر در نمیارم. شما حق داشتی. من زود قضاوت کرد. شاید الانم دارید زود معذرت خواهی میکنی. نه خیر، یه کمی هم دیر شده. آدمای نازپرورده معمولا زود معذرت خواهی نمیکنن. به هر حال همه شهامت عذرخواهی کردن رو ندارم. فکر میکنم از خودم تو ذهن شما یه هیولا ساختم. نمیخوام اون تصویر رو عوض کنم، ولی ازتون میخوام این هیولا رو ببخشید. من خودم با بابا صحبت میکنم، میگم همه چیز تقصیر من بود. شما واقعا اینجوری هم میتونین باشین؟ یا اینم یه خواهش میکنم برین خونه، خواهرتون خیلی نگرانه. گفتم برای یه ماموریت از صبح از شرکت رفتیم بیرون. ممنون که چیزی بهش نگفتی. این یکی به خاطر شما نبود، خودم زایه می شدم. فردا صبح بیاین سر کار، من منتظرتونم. واقعا فکر کردی که من به خاطر اون لجبازی های بچگانه مدیر داخلی شرکت رو انداختم بیرون؟ برات واقعا متاسفم. از روز اول اون بنده خدا گفته بود که با خواهرش و خواهرزادش زندگی میکنه. یعنی چی؟ این برات درس خوبی بود که دیگه در مورد دیگران زود قضاوت نکنی و حکم صادر نفرمایی. حکم که شما صادر کردین، من اشتباه کردم. شما چرا پسر بیچاره رو اخراج کردین؟ مسئله همینه. این آقای به ظاهر محترم با اون اشتباه بزرگش 6 با سود شرکت به باد داد. کدوم اشتباه؟ هیچی. نورمنش به جای 10,000 تا 100,000 تا لیوان و تیشرت تبلیغات سفارش داده که همه باد کرده رو دست بابات. من یه چند تاشو آوردم بدم بچه های فامی. اندازه 10 سال ما تو این خونه لیوان داریم. وای نه. واقعا چه جوابی دادی آقا؟ من فکر میکردم دلیل اخراج چیز دیگه ای باشه. این یه جلسه خصوصی خانم دلواز. بفرمایید. ببخشید، ولی تقصیر منم هست. اون روزی که داشتن سفارش 100,000 تا رو میدادن، من متوجه اشتباهشون شدم، ولی سکوت کردم. خواستم زایشم. تو حالا باید اینا رو به من بگی؟ من چه میدونستم؟ فکر کردم چک میکنن متوجه اشتباهشون میشن. البته منم برای زایی کردن شما این کاره کردم که حالا بمونه فعلا. شما اخراجید خانم دلواز، شما اخراجید. اخراجی که دیگه هیچ استخدامی در پی نداره. سوء استفاده از موقعیت پدر، تصمیمی که دیگه اشتباه بر مبنای احساس. دو نفر دیگه با هم دیگه لسلاسی میکنن، اون وقت آتشش دامن شرکت منو میگیره. اخراج. برید بیرون. بیرون حالا. فکر کنم اوضاع خیلی خرابه. نه بابا چیزی نیست، درست میشه. نه فیزر گرگیسو کنم این نورمنش اخراجه. چیزی شده؟ نه. بازم اخراج؟ بازم اخراج.
خدافز بچه هم. آخی راستش همون روزای اول پدرتون من گفتن شما یکم ناشی و بی تجربه این، من باید خودم راه و چاه و نشونتون بدم، کاراتون رو بیشتر زیر نظر بگیرم، اما متاسفانه من جدی نگرفتم. بابای من اینو گفت؟ اشتباه میکنید. بابای من گفتن شما رو با اغماز استخدام کردم، گفتن نه که بی دست و پا و بی عرضه این، مواظبتون باشم یا با خرابکاری تو شرکت به بار نیاد. واقعا آقای دلنواز اینو گفتن؟ منم بر مبنای شواهد باورم شد که شما بی دست و پا باشید. اون وقت کدوم شواهد؟ اینکه موبایلتون رو هر روز تو شرکت جا میذارین؟ یا اسم کارخونه ربسازی رو بروشورهای بانک می‌نویسین؟ نخه، خوندن 100,000 به جای 10,000، سوزوندن هر روز غذاتون، کارت بانکتون که همیشه یادتون میره. وای، شکست. راستش بکنم هر روز تامو میدست و پایین، وگرنه اخراج نمیشدیم. یکم شما بیشتر. همین چیزایی که الان رو زمین ریخته نشون میده کی بیشتر. جدن؟ اون 90,000 تا تیشرت و لیوان اضافی که الان توی انبار چی نشون میده؟ آره حق با شماست. من خیلی خنگ بازی در آوردم. من واقعا دست با چلفتیم. حالا اینطورم که شما میگی نیست. 10,000 تا و 100,000 تا اختلافش فقط یه صفره. میتونه برای هر کس دیگه ای هم پیش بیاد. شاید یه غلط تایپی باشه. یه چه میدونم 1,000 تا چیز دیگه. هیچ وقت به اندازه کافی خوب نبودم. من استاد از دست دادن موقعیت‌های عالیم. یه شرکت خوب، یه مدیر با اخلاق، همکارای مهربون. همش به خاطر یه صفر به باد رفت. واقعا در مورد همکارتون اینجوری فکر میکنی؟ مهربون؟ آره همشون به جز یکیشون. آها، مهربون یا نامهربون، ما الان جفتمون توی موقعیت مشابه قرار گرفتیم. بله اخراج. بله اخراج. من از فردا دنبال کار میگردم، ولی اسم و عنوان شغلی شما رو به شرکت‌های مختلف میدم. بالاخره هرچی باشه منم توی این موضوع مقصرم. بله خیلی. خب منظورم اینه که من واقعا مقصر اصلی نبودم دیگه. منم از حالا به بعد میرم دنبال کار، هر جا فرم پر کردم اسم شما رو به عنوان گرافیست میدم. یه گرافیست خوب. واقعا؟ این یکیو دیگه واقعا. البته اگه قول بدین اسم روبو با بانک اشتباه نگیره. تا بعد. همیشه وقت برای شروع دوباره هست. ناامید نباشین. رو تو برم. گنده به اون بزرگی زدی میگی ناامید نباشین؟ ممنون، شما همیشه پیشنهادهای خوب میدی. بفرماییم. به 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 به. پیشنهاد کی بوده این؟ پیشنهاد دخترم. عجب روزی. خوش خوابی شدی. خب پیش میاد که از این پیشنهادهای خوب هم بکنه. هرچند که هنوز گرفتار خرابکاری ایشونم. ولی خب اون پیاز رو دستت درد نکنه. بفرمایید دستت درد نکنه دختر، با این پیشنهادت. راستی میگم امروز از شرکت کلانتری زنگ زده بودم، دنبال یه مدیر داخلی میگشتم، رفتم بعد جنسی کنم این نورمنشو بهشون معرفی کنم. جالب میشه. چی میشد اگه میشد دو ماه شرکت کلانتری ورشکست میشد؟ عدو شود سبب خیر اگر خدا خواست. یعنی اگه این عدو تو شرکت آقای کلانتری استخدام بشه شما ناراحت نمیشین؟ بار در میارم، بار. بهتر از این نمیشه یه شرکت ورشکست کرد. بابا جا آشتی دایجون موازه باشی. حالا از این شرکت تازه راضی؟ آره، ولی تو شرکت دلنواز مدیر بودم. ما فوفو موقعیت رو از دست دادم. خب عذرخواهی میکردی. فایده ای نداشت. دلنواز دختر یکی دونش رو اخراج کرد، چه برسه به من.
بازم به دخترش یه کار برام دست و پا کرد. بیچاره فروغ به خاطر من کارشو از دست داد. فروغ بیشتر نگران خودش یا کارش؟ خبریه مهرداد؟ نه بابا هرگز اذیتم نکن. حالا چرا هول شدی؟ خودم درستش میکنم، استادم تو این کار. بله سلام، خانم دلنواز؟ بفرمایی. نورمنش هستم. بله خب مهداد نورمنش. الو خانم فروغ دلنواز؟ بله بفرمایید. آقای نورمند شمایی؟ پس درست گرفتم. بله خواهش میکنم. حالتون چطوره؟ عالی. صبح خیلی زود بلند شدم رفتم ورزش کردم. بالاخره این زمانه بیکاری فرصت خوبیه برای اینجور کارا. واقعا آفرین. راستش برای تشکر زنگ زدم. نکنه استخدام شدی؟ آفرین به حس شیشون. وای واقعا بهتون تبریک میگم، خیلی خوشحال شدم. لطف شما بود. خواهش میکنم، لیاقت شما بود. احساس مسئولیت شما بود. شما استحقاقشو داشتی؟ واقعا؟ راستش بله. خب واقعا ممنون. راستش ما امشب قراره یه جشن سه نفره بگیریم. میخواستم از شما دعوت کنم که با ما باشیم. بله چشم، ممنون. پیدا کرده نه؟ بازی در آورده. شما تشریف ببرین، من میگم بابا بیا. نه فروغ جان، این چه حرفیه؟ مهداد هست. مهداد جان برام یه دربست بگیر، ما بریم. خودت بمون به فروغ جون کمک و ماشین را بنداز. باش. دست شما درد نکنه. قربونت بشم. خداحافظ. خداحافظ. خداحافظ خاله فروغ. خداحافظ آتنا جون. خانم از مسئله فنی سر در نمیارم، ولی از فرمونتون خوبه ها. همیشه هر وقت ازم تعریف میکنین بعدش یه چیزی میگین که حال آدم گرفته میشه. ما الان منتظر یه ضد حال از شما. بفرمایید.
یعنی اگه همه تقاضای ازدواج کنم زده دار زدم؟ کاشو دست فرمونش تحریف نکرده بودم. خب بعدش چی شد؟ تو چی گفتی؟ بعدش من این احمق و پام گذاشتم رو گاز الفرار. اشکالی نداره، دختر هر چی سنگین و رنگین تر ارزشش بالاتر. خوب کردی ماما. فروغ جان کجایی؟ اونجا. اگه فکر کنه من جوابم منفیه چی؟ به نظرتون بابا میذاره؟ نه، غیر ممکنه، غیر ممکنه. یعنی چی غیر ممکنه؟ مگه خودت همین نقشه رو نکشیدی؟ 5 روز وقت داریم، دختره رو میخوای ترشی بندازی؟ بله میخوام ترشی بندازم. بهتره که بسپرم به دست این پسری بی سر پای خیره. شما میخوای آینده شرکت و دخترم رو با هم یه جا و یه ها به باد بدید. بهش بگو اصلا فکرش هم نکنه، حرفش هم نزده. اگر شوهر این فکر جاسترش بیرو بکنه. بانو یه کیسی پیدا کردم. ما این اصلا جلوش هیچه. پروژه جدید به زودی کلید میخوره. تو چرا نمیفهمی؟ فروغ از پسر خوشش میاد. سنگ ننداز جلو راهشون. دوبارم شروع نکن سختگیریای الکی تو. پسره رو نپرون. بابا من پشیمون شدم. شما با جناقا رو دعوت کن، اعتراف کنم که عروسی در کار نیست، قفلی اومدم، چاخان کردم، یاوه گفتم. این خانم که مخالفین سرسخت اون آقا بودن، حالا چطور شده که سنگ اون دیلاغ رو به سینه میزنن؟ نمیدونم، فقط اینقدر میدونم که این احساس خوب مثل اون احساس بد به زودی از بین میره. شما باور نکن، اعتراف نکن بانو. باور کن این یکی زود گذر نیست بابا. من خیلی فکر کردم. بله خانم، اون موقع که برای بیکفایتی آقای نورمنش دلیل و مطلق جمع میکردید خیلی فکر کرده بودید. ازدواج مثل لباس نیستش که امروز بپوشی فردا در بیاری که. ها مامان چی شد؟ فشارم افتاد. اوی فشارم قلب خون. اوی فشارم نپالا قلب. آی فشار چه بالا پایینیه خدا. آی قلبم 30 سال زحمت نکشتم که همه سرمایه زندگیمو بدم دست این پسر دیلاغ که هم دخترم ببره هم ثروتمو. اینا به خیالشون با بذار خودشون ناتوان ذهنی هم. چرا داری به خودمون گول میزنی؟ پسر افتاده تو تور خواستگاری کرده. پاشو اینو بخون. جلو باجراغ جماعت زایه میشم به درک. ولی من باید ببینم پسر چقدر باید حرفشه، چقدر این بچه رو دوست داره. خدا رو شکر چه زود حالت خوب شد. اینو بگی بگی. آی قلب، آی آی فشار دو رب بالایی. فروغ جان، فروغ مامان، مسعود. با پای خودت لگد نزن به بخت دخترمون. لگت چیه؟ مهین یکی پیدا کردم خیلی بهتر از اینه. میگم آخر هفته با جناقا رو دعوت کنیم، بهشون میگیم که عروسی افتاد ماه بعد. مهین باور کن این کار 2 هفته است. تمومش کن، تا 10 سال دیگه میشه آدم بهتری پیدا کرد. موضوع مهم اینه که فروغ اونو میخواد. نمیبینی افتاده رو تخت بیمارستان؟ اینجوری من زایه میشم. اون هفته اخراجش کردم، این هفته بهش دختر بدم. مگه خودت نگفتی میخوای بفهمی چقدر پای هم میمونن؟ راه داره، یه تعهدنامه. خیلی خوب باشه، بگو که برای طلب عفو عذرخواهی میان شرکت. خودت هم آبولگیری تو راه بنداز. ببین خواهش کن اگه پاش افتاد التماس کن، بگو مهرم حلال میکنم بذار این بچه ها بیان سر کار. همونجا قول بده 7 روز هفته رو برام غذا بپزی، غذای ایرانی. جمعه هم تا لنگ زور اجازه بده بخوابم. تعطیلات هم بذار با دوستان برم مسافرت. اگه مسافرت خارجم اجازه بدی یا نور علی نوره، دیگه ازشو تعهدم نمیگیرم. من عاشق این نگاه کردنتم.
اصلا یه حرفا رو میزنم که اینجوری نگاه میکنی. وقتی اینجوری نگاه میکنی یه جذبه دیگه داری منی. مسعود حواستو جمع کن، جوگیر نشی، اون روز قرار مدارا یادت بره ها. خیلی خوب. اینقدر هم زود نبخش که پر روشن، دیرم نبخش نامید شن. باشه. حالت چطوره؟ بهتر شدی؟ خدا رو شکر خوبم. ببخشید خلوتتون رو به هم زدم. خواهش. تولد پارسال یادتونه؟ همه رو سورپرایز کردم. اینجا لازمه که من یک خبر مهم رو به همه اعلام کنم. قراره تا سال دیگه من نوه‌دار بشم. تولد سال دیگه یه نفر به اون اضافه میشه. باز جوگیر شدی مسعود. بگو یا نوه یا اختراع باشه.